سرور برای بحث مجازی سازی و پیاده سازی سولوشن های HA و FT در میانبر بسیار مناسب هستش و شما میتونید از این برای بحث مجازی سازیتون کمک بگیرید و سرویس خودتون روی این سرور ران کنید. من کارترایزر رو همینجا در میارم. این هم کارترایزر که اگر بخواید SSD N2 روش قرار بدیم میتونید از این کارت استفاده کنید. اینجا هم که کارت شبکه گیگابیت اترنت HP هستش.